جنگنده رو تحویل بگیری، اما یه حسی توی وجودت میفته. از خودت میپرسی آیا این دوباره صدای اپراتور رادار ماهشهر توی رادیو اومد؟ 3 تا هدف رو تایید میکنم. سمتشون ماهشهر گفتم اون قبلی‌ها کجان؟ ما اونا رو نداریم ها. ممکنه بین 2 تا گروه ما رو ساندویچ کنن ها. درود بر شما. اینجا زاغ مدیاست و من هم مخلص شما جلال هستم. ویدیوی بسیار جذاب، هیجان انگیز و مهمی رو از یکی از روایت‌های عقاب تیز پرواز نیروی هوایی ایران براتون آماده کردم. خیلی وقت بود که به خاطر شرایطی که الان توی ایران حاکمه به موضوعات حال حاضر پرداختیم، اما ویدیوی امروز یک دلیل بسیار مهم داره. پس تا آخر ویدیو همراه من بمونید و اینم بگم اگر هنوز کانال ما رو سابسکرایب نکردید این کار رو انجام بدین، دکمه زنگوله رو بزنید تا از ویدیوهای آینده ما با خبر بشین. لایک هم فراموشتون نشه. بعضی از خلبانای ایرانی فقط به خاطر تکخال بودنشون معروف نیستن. اونا رکوردایی دارن که هیچ کس توی دنیا نداره و من همیشه به این موضوع باور دارم که بهترین خلبانهای جهان ایرانی هستن. و اما این بار هم مثل همیشه این روایت رو من از زبان همین قهرمان میهن براتون بیان میکنم تا بتونید لحظه به لحظه این روایت رو توی ذهنتون تصویر سازی کنید. ایشون اینطور میگن که وقتی که میخوای بری مأموریت یا صدای آلرت توی پایگاه میپیچه، اون موقع عجله داری. اون موقع موقعیه که میرسی به شیلتر و میخوای جنگنده رو تحویل بگیری، اما یه حسی توی وجودت میفته. از خودت میپرسی آیا این همون جنگنده است یا نه؟ همه جنگنده ها البته توی نوع خودشون یه مدلن، از لحاظ ظاهری هم از لحاظ فنی، یه رنگ و دقیقاً شبیه همدیگه هستن و معمولاً اگه به شماره روی دم و بدنه و گاهی هم رنگ استتاری هواپیماها دقت نکنی اونا رو اصلا تشخیص نمیدی. اما واسه کسی که کابین تنگ و تاریک جنگنده رو خونه خودش میدونه داستان کاملا فرق میکنه. وقتی کلاه پرواز رو میذاری روی سره، ماسک اکسیژن رو فیکس میکنی و روی صندلی اژکتور میشینی، قضیه عوض میشه. اونجا دیگه تفاوت رنگ و شماره هم وجود نداره و وقتی که توی کابین نشستی دیگه نمیتونی بگی که با کدوم تامکت میخوای پرواز بکنی. حق انتخاب نداری، باید بری مأموریت، مگر اینکه نقص فنی وجود داشته باشه که اون وقته که جنگنده رزرو آماده میشه برای پرواز. اما یه موقع‌هایی یه تفاوت‌هایی رو فقط خلبان حس میکنه، نمیدونی چرا، اما بعضی جنگنده ها یه جور دیگه هستن و این دیدنی نیست. یه حسیه که توی کتابای آموزشی ننوشته و هیچ استادی هم نمیتونه اون رو به تو یاد بده. باید توش زندگی کنی، باید بفهمیش. برای من چند تا از تامکت ها این حس رو داشتن، شماره های 79 65 06 43، ولی تامکت 3-60-36 برای من یه جور دیگه بود، خیلی نرمتر، حساستر، شایدم گوش به فرمانتر، اصلا خیلی رفیقتر. با 36 خیلی راحت و قبراق بودم. شایدم یه موضوع روانی بودم یا فقط توی وهم و خیال من بود، اما هر وقت 36 گیر من می اومد یه جورایی حس میکردم که ما دوتا، یعنی من و تامکت 66 همدیگه رو خیلی خوب میفهمیم. اون روز یعنی 13/7/1360 همراه با یه دوست جسور و بادل و جرأت، یعنی احمد رضا فریدونی، یکی از بهترین خلبان‌های کابین عقب تامکت، توی اتاق آلرت پایگاه شکاری اصفهان نشسته بودیم. نوبت پرواز ما 4می بود، 4می از پرواز صبح. اولین تامکت صبح زود پریده بود و تازه برگشته بود و روی زمین بود. ما باید شماره 2 رو تعویض می‌کردیم و به همراه تامکت شماره 3 زیر کنترل رادار ماهشهر
توی منطقه 10 جنگی از قسمت‌های شمالی خلیج فارس و جنوب غربی کشور و جبهه‌ها محافظت می‌کرد. رأس ساعت 10 صبح من به همراه کابین عقب خوب و بسیار صمیمیم احمد رضا فریدونی با همون تامکت دلخوام، یعنی شماره 3-66 با اسم پروازی اژدهای 4 از روی باند پایگاه شکاری اصفهان تیکاف کردیم و رفتیم سمت منطقه 10 جنگی. جنگنده ما مسلح بود به 2 موشک راداری ایم 54 فینیکس و 2 موشک حرارتی ایم 9 سایدوایندر. سر راه بعد از سوختگیری هوایی از هواپیمای تانکر سوخترسان توی رادیو با اژدهای 2 که در حال برگشتن به اصفهان بود یه حال احوالی کردم و یه خسته نباشیدم بهش گفتم و بعدش با رادار ماهشهر تماس گرفتیم. قبل از اینکه برسیم به منطقه هدف شروع به کم کردن انتفاع کردم و تقریبا نزدیک شهر هندیجان وارد محدوده منطقه 10 شدم. همون موقع توی رادیو صدای خلبان اژدهای 3 رو شنیدم که مشغول سوختگیری از هواپیمای سوخترسان بود، حدوداً توی 100 مایلی ما. منطقه 10 خیلی بزرگ و گسترده بود. مرزهای غربی اون انقدر بزرگ بود که عملاً حدی نداشت و ما تا جایی که برد رادارمون میرسید زیر نظر داشتیم. حتی توی داخل خاک عراق هم امتداد داشت تا خود بغداد. مرز جنوبی منطقه 10 شامل یه قسمت بزرگ از خلیج فارس میشد و اینم بگم که تقسیم کارم وجود داشت. محافظت از مناطق پایینتر و مسیر کشتی‌های ورودی و خروجی به بندرهای ایران به عهده بچه‌های فانتوم پایگاه شکاری بوشهر بود. اون موقع هنوز F-14 ها رو به بوشهر منتقل نکرده بودن. حد شمالی منطقه هم تا نزدیکی‌های دسفول میرسید. چند تا دور شرقی و غربی توی منطقه زدیم و بعدش با هماهنگی رادار ماهشهر رفتیم برای سوختگیری. توی همون چند تا دور اتفاق خاصی نیفتاد. منطقه هم آروم و بی‌فعالیت بود و ما فقط چرخ زدیم و مراقب اوضاع بودیم. بعد از 2 مرحله سوختگیری و گشت توی منطقه دوباره رفتیم برای سوختگیری مجدد و برای بار 3 رفتیم منطقه رو تحویل گرفتیم. چند دقیقه نگذشته بود که احمد فریدونی چند تا هدف رو داخل خاک عراق روی رادار هواپیما گرفت که خیلی نزدیک به آبادان بودن و به ظاهر داشتن همونجا چرخ می‌زدن و کار خودشون رو می‌کردن. حتی یه نگاه هم به سمت شرق نمی‌انداختن. تغییر مسیری ازشون دیده نمی‌شد. نزدیکای انتهای منطقه گشتمون توی غرب اهواز به سمت شرق برگشتیم و هنوز گردشمون که تموم نشده بود رادار ماهشهر اولین اخطار رو داد. اژدهای 4 هدفهای شما چرخیدن به سمت شرق ولی هنوز فاصلهشون با شما خیلی زیاده. من گردش رو ادامه دادم. به اولای منطقه که رسیدیم تازه شروع به گردش دوباره کرده بودم که توی وسطای گردش احمد 3 تا هدف دیگر رو توی غرب آبادان گرفت و به رادار ماهشهر گزارش کرد. رادار یه تغییر سمت کوچیکی به ما داد تا در صورت انجام حرکتی از سمت دشمن یا اونا ما موقعیت بهتری داشته باشیم. چند دقیقه بعد اطلاعات جدیدتری از رادار ماهشهر دریافت کردیم. اژدهای 4 3 تا هدف دارم درست روی آبادان که یه مقدار به سمت راست شما هستن. ارتفاعشون متوسطه و احتمالاً هر 3 تا هم بمب افکن هستن. الان سمت 120 درجه رو گرفتن. احمد که هر 3 تا هدف رو روی رادار خودمونم داشت اطلاعات رو کامل کرد و سریع به من گزارش داد. دوباره صدای اپراتور رادار ماهشهر توی رادیو اومد. 3 تا هدف رو تایید میکنم. سمتشون الان 100 درجه، ارتفاع 8 تا 10 هزار پا، دارن سریع ارتفاعشون رو کم میکنن. احتمالاً میگای 23 بمب افکن هستن. بالا و پایینشون هم چک کردن، چیزی همراهشون نیست. سریع سویچ ها رو تنظیم و سویچ اصلی موشک‌ها یعنی همون مستر آلارم رو هم مسلح کردم. هنوز 1 دقیقه هم نگذشته بود که احمد با خنده گفتش که مجید مثل این که از همون ترسیدن دارن برمیگردن عقب. خندیدم و با تایید رادار منم گردش کردم و برگشتم عقب. هنوز به وسطای منطقه نرسیده بودیم که رادار ماهشهر دوباره با نگرانی و عجله از ما خواست فوراً به سمت 270 درجه گردش کنیم و چند لحظه بعدش خیلی دستپاچه و سراسیمه گفت 3 فروند دیگه با فاصله کمی از هم دیگه توی 15 مایلی ماهشهر دارم. به نظر میاد اینا یه دسته پروازی دیگه هستن که زیر پوشش اون گروه قبلی اومدن جلو. شما سمتتون رو ادامه بدین به 250 درجه. چند ثانیه نگذشته بود که دوباره گفت به سمت 230 درجه گردش کنیم. احمد بلافاصله
اونا رو روی رادار خودمون گرفت که با فاصله‌های کمتر از 1 مایل از همدیگه مستقیم داشتن میرفتن بندر ماشر. به اپراتور رادار ماشر گفتم اون قبلی‌ها کجان؟ ما اونا رو نداریم ممکنه بین دوتا گروه ما رو ساندویچ کنن اینجا یه توضیح باید به شما بدم. تکنیک ساندویچ کردن یا همون حمله گازانباری یعنی دشمن با 2 دسته پروازی جداگونه حمله بکنه. دسته اول بره جلو تا همه حواس رادار و تامکت رو به خودش جلب و درگیر کنه و دسته دوم هم بیاد یواشکی و پنهانی از پشت سر یا پهلو نزدیک بشه تا هواپیمای خودی بین این دوتا گروه مهاجم گیر بیفته و محاصره بشه. بریم برای ادامه صحبت خلبانای تامکت و رادار. بعد از اینکه من گفتم احتمال ساندویچ کردن ما وجود داره، اپراتور سریع جواب داد و گفت نه، الان اون قبلی‌ها رو دارم برمیگردم، دارم روی صفحه چکشون میکنم. الان خیلی از شما دور شدن، گردشتون رو ادامه بدین به 200 درجه و آماده درگیری باشین. تقریبا مطمئن بودم که این دفعه دیگه حتما درگیر میشین. بلافاصله شروع کردم به کم کردن ارتفاع. 200 درجه رو گرفتم و بازم رفتم پایین‌تر. یه نگاه دیگه به سویچ‌ها و نشون دهنده‌های کابین انداختم و بعدش به احمد گفتم احمد خودشه، به رادار بگو فعلا دیگه اطلاعاتی نمیخوایم. تامکت 36 مثل همیشه طبق انتظاری که ازش داشتم خیلی عالی جواب میداد. درست همون حرکاتی که میخواستم و توی ذهنم طراحی میکردم و بعدم بهش فرما میدادم انجام میداد، نه بیشتر نه کمتر. این بار نوبت احمد بود که هیجان زده و با عجله فریاد بزنه که رادار ما در حال درگیری با دشمن هستیم، یه بار دیگه دستور آتیش رو تایید کن. رادار ماشر بلافاصله دستور آتیش رو تایید کرد و همزمان آدرنالین با فشار بی‌نهایت توی رگای هر دوتامون فواره زد. همه چیز داشت خیلی سریع پیش میرفت. تصمیم گیری ها توی ثانیه اتفاق میافتاد. وقتی که داشتم با سرعت سوپرسونیک به سمت هدف میرفتم، احمد یه تغییر سمت خیلی کوچیک به من داد و سر حال شنگول داد زد و گفت مجید زود باش، معطلش نکن، بزن اون لامصبا رو. منم معطل نکردم. همچین که هدف قفل شد دستم رفت روی سویچ شلیک و فشارش داد. موشک فینیکس بسیار سنگین و با وقار از زیر بال چپ تامکت به جلو یورش برد و توی یه چشم هم زدن صدها پا از ما جلو افتاد و یه لحظه بعد غیب شد. فقط رد موشک بود که توی آسمون نقش بسته بود. هنوز 5-6 مایلی تا خود بندر ماشر فاصله داشتم نگاه میکردم و با خودم میگفتم از این بالا شهر چقدر آروم و ساکت به نظر میاد که همون موقع یه شعله نسبتاً کوچیک جلوی ما توی آسمون روشن شد و یهو یه انفجار خیلی عظیم نزدیکای 1-2 مایلی غرب ماشر دیدیم. همون موقع بلافاصله روی زمین و قبل از اسکله ها چشمم به 2-3 تا قارچ انفجار بمب افتاد. با خودم گفتم حتما این بیچاره بمباشو یه لحظه قبل از مرگش ریخته پایین به امید اینکه شاید سبک بشه و بتونه فرار بکنه. توی یه چشم هم زدن آتیش پدافند ضد هوایی با هر کالیبر ممکن از تمام مناطق اطرافمون بلند شد. مثل این بود که همشون تازه انگاری از خواب بیدار شدن. حتی توی اون دوردستا از سمت آقاجاری و امیدیه هم کپه‌های دود انفجار و گلوله ها دیده می شدن. منم به خاطر اینکه از روی بندر رد نشم و نیفتم توی مسیر گلوله های پدافند خیلی سریع و دیوانه‌وار شروع کردم به مانور دادن. اول به سمت راست، بعدش به سمت چپ و بعد دوباره به سمت راست چرخیدم. از لابلای گلوله‌ای که میدیدم و نمیدیدم به چپ و راست میگشتم و احمد و جنگنده محبوبم و با خودم این طرف و اون طرف میکشوندم. تمام آسمون رو با چشم میپاییدم. پدافند بدجوری ما رو نشونه گرفته بود، انگار ما بهشون حمله کرده بودیم. خیلی موقعا پیش میومد که ما رو با دشمن اشتباه میگرفت. رادار ماشر با خوشحالی تمام و فریادهای الله اکبر گفتش که هدف از روی رادار محو شد، زدینشون، دمتون گرم. منم همون موقع شروع کردم گفتم آقا این پدافند داره ما رو میزنه. رادار فهمید که شرایط چیه و سریع یه سمت جدید به من داد که تا یه مقداری از اون حجم گلوله‌های ضد هوایی اطرافمون کم کرد. وقتی اطرافمون یه کمی آرومتر شد به رادار گفتم که آقا همون موقع که انفجار و سقوط شکاری دشمن رو دیدم، انفجار چند تا بمب رو هم توی بیابونای اطراف اسکله ها دیدم. اپراتور رادار توی جواب گفت که پس با این حساب شما شماره 2 دسته پروازی رو قبل از اینکه بمباشو خالی کنه زدین. اون انفجارها هم که دیدین احتمالاً مال بمبای لیدر دسته بودن.
شماره 3 شون هم که حتی به نزدیکی‌های بندرم نرسید و دور زد و برگشت. بعدم فوراً اضافه کرد که الان فقط 2 تا هدف رو توی نزدیکی‌های اهواز دارم که از هم جدا هستن و با سرعت خیلی زیاد به طرف غرب میرن. توی اهواز هم دوباره وضعیت قرمز اعلام کردیم. به نظرم حرفش منطقی بود. یکم از بندر ماشر دور شدم و خارج از محدوده آتش پدافند شروع کردم به گردش. احمد همون موقع که داشت مختصات تقریبی محل سقوط هواپیمای عراقی رو به رادار میگفت، گفتش که ما هیچ اثر از انفجار یا برخورد بمبای شماره 3 دسته پروازی رو جایی ندیدیم. ما ظاهراً یک دسته سفروندی میگای 23 با آرایش بمبارون تک فروندی و چند صد پا فاصله از همدیگه برای زدن اسکله ها و تأسیسات بندر ماشر اومده بودن. موشک ما شماره 2 اونا رو زده بود و بعد از بمبارون لیدر دسته، قبل از اینکه شماره 2 به نقطه رها کردن بمباش برسه یا بتونه اونا رو خالی بکنه، اونا رو شکار کرده. شماره 3 هم با دیدن اون جهنم جلوی چشاش بمباش توی بیابونای اطراف ماشر ریخته بود و پا به فرار گذاشته بود. یه تصمیم بجا و حرکتی کاملا منطقی. و اما سالها از اون روزای پر استرس و آدرنالین گذشت. روزهایی که تیمسار، مصطفی یا بهتر بگم مجید روستایی با تامکت 36 آسمون خوزستان و خلیج فارس رو امن نگه می داشت. اما یه خبر تلخ مردم رنج کشیده و جامعه شجاع و زحمتکش هوانوردی ایران رو سوگوار کرد. به تازگی در 30 مرداد 1405، یعنی همین چند وقت پیش، امیر سرتیپ دوم خلبان مصطفی روستایی معروف به مجید روستایی، یکی از برجسته ترین و اسطوره‌ای ترین خلبان‌های تاریخ نیرو هوایی ارتش و یکی از تک‌خال‌های تامکت ایران و جهان، پس از سالها افتخار آفرینی درگذشت و در بلندای آسمان جای گرفت. و وسطای مسیر برگشتن بودیم که رادار دستور از ما خواست که بلافاصله بگردیم به سمت 270 درجه، یعنی از همون مسیری که اومده بودیم. یادمه که روانشناس جلال آبادی گفت که خدا رو شکر حوصله‌مون داشت سر می‌رفت بریم یه خودم بجنگیم. حالا کارمون این بود اصلا. و چرخیدیم به سمت غرب و بلافاصله 2 تا هدف رو گرفت. البته هدف‌ها فاصله زیاد با ما داشتن، میتونم بگم هنوز تو خاک عراق بودن و این هدف‌ها رو گرفت و داد به رادار دستور. رادار دستور هم تایید کرد و جلال آبادی به من گفت که هدف‌ها رو گرفتم و آماده زدن هستم. گفتم که خب جلال من آماده‌ام، سویچ‌ها رو تنظیم کردم، هیچ مشکلی ندارم، خودت میتونی موشک رو بزنی. موشک تامکت رو توی F14 از هر دو کابین میشه موشک بزنه، هم کابین جلو میتونه موشک رو بزنه، هم کابین عقب. یادم هست که مخصوصا این کلمه دشت کردن رو هیچ وقت فراموش نمی‌کنم. جلال گفت که بسیار خوب، همه چی آماده است، سویچ‌ها رو که تنظیم کردیم، بریم دشت اول صبحمون رو بگیریم. خندم گرفت و تو همون حالت خنده این موشک رو زد. فینیکس خیلی قشنگ و نرم از زیر هواپیما اومد بیرون و به سمت جلو رفت و رادار دستور شروع کرد به ما اطلاعات دادن که بلافاصله جلال گفت که رادار خواهش می‌کنم ساکت باش، ما موشکمون رو زدیم و الان درگیر هستیم. بعد یه چند ثانیه بعدش حدود 5-6 مایلی ما موشک و هدف با هم منفجر شدن و همه چی ریختن. وقتی به کارنامه مردی نگاه می‌کنی که زندگیش رو با عشق به وطن گره زده بود، شگفت زده میشی. داستان زندگی این قهرمان میهن با ورودش به دانشکده خلبانی در سال 1350 شروع شد و برای تکمیل دوره‌های پیشرفته پروازی راهی ایالات متحده آمریکا شد و در سال 1974 از پایگاه لفلین وینگ خلبانیش رو گرفت. ایشون اوایل خدمتش برای ایران زمین با فانتوم کارش رو شروع کرد، ولی با ورود تامکت‌های افسانه‌ای به ایران رفت سراغ کابین شاهکار قرن، یعنی F14 تامکت، و تبدیل شد به یکی از بهترین خلبان‌های پرواز با این پرنده. بیش از 2200 ساعت پرواز با فانتوم و بیش از 2000 ساعت پرواز عملیاتی و سنگین با تامکت. رقمی نیست که بشه به سادگی از کنارش رد شد. این یعنی حضور مستمر و خستگی ناپذیر تو دل جنگ و آتش. تیمسار روستایی با ثبت 5 شکار رسمی و تایید شده، حالا غیر از تایید نشده ها، 5 شکار رسمی و تایید شده از جنگنده های ارتش وسط عراق، رسما توی رده خلبان های تک‌خال یا همون ایس جهان
قرار گرفت. اما یک رکورد دیگه هم ایشون دارن که در نوع خودش میشه گفت واقعا کم نظیره. ایشون به عنوان اولین و تنها خلبان ایرانی شناخته میشه که طی یک رزمایش مشترک و خاص در اقیانوس هند با همکاری کشورهای ایران، آمریکا و پاکستان و چند تا کشور دیگه موفق شدن با جنگنده فانتوم از روی ناو هواپیمابر تیکاف بکنه و دوباره هم بشینه و مأموریتشون رو انجام بدن. امروز که این قهرمان مام میهن از میون ما پرکشیده، جنگنده محبوبش یعنی همون تامکت 36 حالا دیگه به سکوت آشیانه تنها مونده، اما یاد ایشون، نام بلند مجید روستایی و خاطره اون و دستای استوار و دلی که برای این خاک میتپید تا همیشه در تاریخ افتخارات این سرزمین زنده میمونه و اینکه عقاب‌ها هرگز نمیمیرن، اونا فقط از آسمانی به آسمان دیگه اوج میگیرن. بنده همینجا از طرف خودم به تمام جامعه هوانوردی کشور و مخصوصا خانواده محترم تیمسار روستایی از صمیم قلبم تسلیت میگم و به جرئت میتونم بگم که مردم قدرشناس ایران زمین این قهرمان میهن رو هیچ وقت فراموش نمیکنن. ما توی زاغ مدیا چندین بار از خاطرات ارزشمند و روایات هیجان انگیز ایشون ویدیو ساختیم و انجام وظیفه هم کردیم. خود بنده شخصا چندین بار خواستم با ایشون ارتباط بگیرم، پیام فرستادم، تماس گرفتم از طریق خانواده محترمشون که کامنت میذاشتن زیر ویدیوهایی که ما در مورد ایشون کار کرده بودیم درخواست کردم، اما متاسفانه هیچ وقت این سعادت نصیب بنده نشد. امیدوارم تونسته باشم هم نظر خانواده محترمشون و هم نظر شما مخاطبای وفادار رو با این انجام وظیفه جلب کرده باشم. در پایانم عرض میکنم روح این قهرمان در بلندای آسمان شاد و اینجا زاغ مدیاست و من هم مخلص شما جلال هستم.